آوای بوف تقدیم می کند. ناگفته های سال 57 به روایت اسناد ویکیلیکس. مترجم شیدا قماشچی. طراح جلد حسن اسماعیل زاده. صفحه آرا امیر قربانی. تاریخ نشر الکترونیک بهمن ماه سال 1395. AvoyeBook.com. فهرست. متن فارسی اسناد ویکیلیکس، صفحه 5. نقشه اپوزیسیون برای عزل شاه، صفحه 6. طرحی که میناچی به سفیر انگلیس داد، صفحه 6. آتش سوزی سینمارکس با اجازه حکومت بود، صفحه 12. اطلاعاتی که منبع آگاه در اپوزیسیون داد، صفحه 12. شایعاتی درباره شاه، از بیماری سرطان تا ترور در شمال، صفحه 15. طوفانیان درباره ملاقات با شاه چه گفت، صفحه 15. ارتش از دولت برای مقابله با تظاهرات ناراضی است، صفحه 17. گزارش سفیر آمریکا از کشتار 17 شهریور، صفحه 17. پیشنهاد نهضت آزادی برای آینده شاه، صفحه 22. راه حلی که اپوزیسیون به آمریکایی ها داد، صفحه 22. مردم به زودی جذب آیت الله خمینی خواهند شد، صفحه 29. پیشبینی سفیر آمریکا درباره نظام پهلوی، صفحه 29. متن انگلیسی اسناد ویکیلیکس، صفحه 33 الی 75. نقشه اپوزیسیون برای عزل شاه، طرحی که میناچی به سفیر انگلیس داد. سایت ویکیلیکس اخیراً 500,000 سند دیپلماتیک ایالات متحده در سال 1978 را منتشر کرده است. این اسناد شامل تلگراف‌ها و گزارش‌های دیپلماتیک از سفارتخانه‌ها و هیئت‌های اعزامی آمریکا در کشورهای مختلف هستند. جولیان آسانژ، بنیانگذار سایت ویکیلیکس، درباره این اسناد می‌گوید: در سال 1978 بسیاری از عوامل ژئوپلیتیک شکل گرفتند که امروز نقش مهمی ایفا می‌کنند. 1978 سال آغاز انقلاب ایران بود. جنبش ساندینیست‌ها در این سال مردمی شد. دوران جنگ در افغانستان در سال 1978 آغاز شد و تا کنون ادامه یافته است. او افزود: این اسناد و گزارش‌ها را از آرشیو بین‌الملل سیستم وزارت امور خارجه آمریکا بیرون کشیدیم و وارد سیستم خودمان کردیم. اکنون بیش از 2 میلیون تلگراف و گزارش در این مجموعه موجود است و همه فهرست بندی شده است. سال 1978 دوره بسیار مهمی بود. ما عمدن تمامی اسناد را یکجا منتشر کردیم و در دسترس همگان قرار دادیم. نمیخواستیم این فرصت را به کسی بدهیم تا اسناد را گلچین کند و خودمان نیز این کار را نکردیم. کاری که ما انجام دادیم مشخص کردن حوزه گسترده‌ای بود که بسیار جالب است. بسیاری از عوامل ژئوپلیتیک و منطقه‌ای که امروز اهمیت یافتند در سال 1978 شکل گرفتند. برای نمونه انقلاب ایران در سال 1978 آغاز شد. انقلاب در سال 1979 پیروز شد. ولی فشارها علیه شاه به شکل تظاهرات در سال 1978 بروز یافت و شاه نیز با کشتار به مقابله با آنها پرداخت. از جمله اسنادی که اخیراً منتشر شده، گزارش ویلیام سالیوان، سفیر ایالات متحده در تهران در 9 نوامبر 1978 برابر با 18 آبان 1357 درباره دیدار ناصر میناچی
عضو نهضت آزادی ایران با سفیر بریتانیا است. طرح پیشنهادی اپوزیسیون برای عزل شاه. 1. میناچی رهبر اپوزیسیون حقوق مدنی مذهبی با سفیر بریتانیا در 4 نوامبر دیدار و نیز با کنسول بریتانیا ملاقات کرد تا طرحی جهت یافتن راه حلی قانونی برای شرایط حاکم ارائه دهد. پس از آنکه بریتانیایی‌ها مختصری از این برنامه را به ما گزارش کردند، میناچی اصل و بنیان نقشه‌اش را توضیح داد. 2. نقشه به گونه‌ای طراحی شده که شاه عزل شود و شورای سلطنت به ریاست ملکه یا فردی منتسب شاه به همراه 3 شخصیت نظامی و 4 شخصیت غیر نظامی تشکیل شود. در میان شخصیت‌های غیر نظامی، نمایندگان احزاب مختلف سیاسی و در صورت امکان نخست وزیر و رئیس مجلس نیز حضور داشته باشند. ژنرال‌های بازنشسته ارتش جم، گرزن، مدنی و یا اخوی اعضای نظامی این شورا خواهند بود تا همکاری ارتش‌طی این روند را تضمین کنند. انتخابات مجلس مؤسسان اندکی پس از آن برگزار شده و سپس تصمیم می‌گیرند که آیا بندهایی از قانون اساسی به اصلاح نیاز دارد؟ 3. میناچی اشاره دارد که صحبت رفراندوم قانون اساسی پادشاهی مشروطه به میان آمده، ولی اپوزیسیون با توجه به پیشینه‌ای که تجربه کرده از این ایده استقبال نکرد. هیئت قانونگذاری از بررسی قانون اساسی سال 1906 آغاز خواهد کرد تا مشخص کند که چه مواردی باید اضافه یا حذف شوند. 4. میناچی که به تازگی از سفر قم بازگشته است، گفت که توانسته موافقت آیت الله شریعت مداری، گلپایگانی و مرعشی را با این طرح جلب کند. او همچنین بازرگان را نیز متقاعد ساخته است و انتظار دارد تا دیگران همچون سنجابی نیز به جریان بپیوندند، زیرا این طرح به دیدگاه‌هایشان نزدیک است. زمانی که کنسول این مسئله را عنوان کرد که موقعیت اپوزیسیون میانه بسیار محکم می شود، میناچی فقط با بخشی از حرف او هم عقیده بود. او گفت میان شریعت مداری و دیگران سخن از آن بود که قانون اساسی مشروطه 1906 اجرا شود که اصلاحات بعدی قانون اساسی را در بر نمیگیرد. در اصلاحات سال 1925 سلطنت دائمی خاندان پهلوی به قانون اساسی اضافه شده است. او اذعان داشت که در این اصلاحات است که نظارت 5 روحانی بر تمامی مصوبات مجلس قانونی شده است. منظور میناچی این بود که شریعت مداری از پایان سلطنت پهلوی صحبت می کند. 5. میناچی به وضوح گفت که این طرح را به سفرای بریتانیا و آمریکا ارائه داده تا آنها شاه را متقاعد کنند که طرح را بپذیرد. اپوزیسیون آماده بود تا این طرح را مستقیما نزد شاه ببرد، اما فقط زمانی که آمریکایی‌ها و بریتانیایی‌ها شاه را آماده کرده باشند. میناچی گفت که او یک دیکتاتور قدرتمند است و اگر اپوزیسیون طرح را به او ارائه دهد، به طور قطع آن را نخواهد پذیرفت. از آنجایی که شاه تا حد بسیار زیادی بر حمایت‌های آمریکا و بریتانیا متکی است، اگر مطمئن شود که آنها نیز از طرح حمایت می‌کنند، آن را خواهد پذیرفت. اپوزیسیون مایل است تا به بریتانیا و ایالات متحده اطمینان دهد که آنها را دوست می‌شمارد و از منافع اساسیشان در ایران حفاظت خواهد کرد. 6. کنسول از اینکه جزئیات نقشه در اختیارش قرار داده شده ابراز خوشنودی کرد. او عقیده داشت که سرکنسول بریتانیا در ابتدا واکنش منفی نشان داده و واکنش ایالات متحده نیز چنین خواهد بود. میناچی می‌دانست که این درخواست به معنای دخالت آمریکا و بریتانیا در روند سیاسی داخلی ایران است.
او شک داشت که بریتانیا و ایالات متحده بخواهند چنین مسئولیتی را بپذیرند و بتوانند موجبات رضایت تمامی احزاب و همینطور مردم ایران را به دست بیاورند. اضافه کرد که به عقیده شخص او چند روز از مذاکرات بی نتیجه شاه برای دولت ائتلافی می‌گذرد و با در نظر گرفتن اینکه اجازه تشکیل دولت نظامی صادر شده، به نظر می‌رسد که زمان این طرح پیشنهادی گذشته و یا هنوز فرا نرسیده است. میناچی لبخند زد و مخالفتی ابراز نداشت. 7. توضیح: طرح پیشنهادی در حقیقت دعوت مؤدبانه‌ای از شاه بود تا تسلیم شود. از منظر اپوزیسیون این طرح تمامی عناصر ممکن را برای دستیابی به بهترین نتیجه با هم درآمیخته بود. در عین حال به نظر نمی رسید که اپوزیسیون چندان جایی برای مذاکره و عقب نشینی در نظر گرفته باشد. پیش بینی می شود که شاه توجه چندانی به این طرح نشان ندهد، مگر اینکه دولت نظامی در برقراری نظم و قانون شکست بخورد و او دیگر گزینه قابل اطمینانی برای برقراری ثبات در تهران نداشته باشد. سالیوان: یکی دیگر از اسناد منتشر شده مربوط به دیدار میناچی با جان استمپل، مأمور سفارت آمریکا در تهران در 27 دسامبر 1978 6 دی ماه 1357 است که طرفین درباره پیشنهاد نخست وزیری به غلام حسین صدیقی از رهبران جبهه ملی گفتگو کردند. دیدار دکتر ناصر میناچی با مأمور سفارت استمپل. 1. میناچی در پاسخ به سؤال مأمور سفارت پاسخ داد که نهضت آزادی و جمعیت دفاع از آزادی و حقوق بشر از تلاش صدیقی برای تشکیل دولت حمایت می‌کنند. مهندس بازرگان در 23 دسامبر با صدیقی ملاقات کرد تا بگوید که در دولت جدید نقش نخواهد داشت، ولی او را تشویق کرد تا به این راه ادامه بدهد. میناچی گفت که گروه بازرگان عقیده داشت که خمینی موافقت کرده تا در صورت موفقیت صدیقی نقشه ها را برباد ندهد. میناچی معتقد بود که صدیقی میتواند دولت جدید تشکیل بدهد و تقریباً همه اعضای کابینه‌اش را نیز انتخاب کرده است. میناچی گفت که فقط از 2 گزینه مطلع است: محسن پزشکپور، رهبر اپوزیسیون پان ایرانیست مجلس برای وزارت دادگستری، و دکتر حمید مولوی از اساتید با سابقه برای وزارت بازرگانی. 2. به عقیده میناچی، صدیقی می‌خواست از روش مصدق استفاده کند و تایید مجلس برای تشکیل دولت جدید را پیش از فرمان سلطنتی شاه به دست بیاورد. به عقیده میناچی این میتوانست موضوع جلسه غیرعلنی امروز در مجلس باشد. توضیح این که منابع دیگر فکر نمی کنند که ساختار کابینه جدید این گونه باشد و معتقدند صدیقی درخواست زمان بیشتری کرده تا بتواند اعضای کابینه را مشخص کند. منابع آگاه در مجلس میگویند که جلسه امروز فقط یک بحث کلی درباره شرایط کنونی بوده و جلسه غیرعلنی دیگری برای هفته آینده ترتیب داده شده است. 3. مأمور سفارت از میناچی میپرسد که آیا حمایت از صدیقی تا حدی هست که اعتصاباتی که کشور را فلج کرده منحل کند؟ میناچی درباره این مسئله مردد بود. ابتدا گفت که اعتصابات ادامه خواهند داشت، زیرا مردم میخواهند که شاه برود. در صورت بر سر کار ماندن شاه، حتی اگر خمینی به نخست وزیری منصوب شود، حمایت مردمی را از دست خواهد داد. توضیح این که میناچی این بار بیش از سابق بر مضمون شاه باید برود پافشاری میکرد. میناچی در عین حال این موضوع را نیز مطرح کرد که اگر دولت جدید به خوبی وارد عمل شود و ارتش را از خیابانها بیرون بکشد، اوضاع بهتر خواهد شد و از تعداد شورش‌ها کاسته می شود. با این وجود میناچی تأکید کرد که دولت صدیقی
راه حل نهایی برای ایران نیست. شاه به هر حال باید ایران را ترک کند. مأمور سفارت و میناچی با یکدیگر هم عقیده بودند که گزینه صدیقی بهتر از بکارگیری خشونت است. در پاسخ به پرسش میناچی، مأمور سفارت پاسخ داد که فکر نمی کند هیچ کدام از گزینه‌های شورای سلطنت و یا خروج شاه از ایران قابل قبول باشد، حتی اگر خمینی آنها را بپذیرد. میناچی گفت که در این صورت از راه حل نظامی بسیار سختگیرانه استفاده خواهد شد و خونهای فراوانی ریخته خواهد شد. مأمور سفارت گفت که ایالات متحده مایل نیست چنین اتفاقی بیفتد. به همین دلیل است که ما از دولت ائتلافی و مصالحه استقبال می‌کنیم. میناچی تایید کرد که روش صدیقی گزینه‌ای است که از تقابل و خشونت پیشگیری می‌کند و شرایط را به سمت راه حل‌های سیاسی سوق می‌دهد. میناچی پس از اندکی تأمل اضافه کرد که صدیقی می‌تواند به بهبود اوضاع کمک کند، ولی راه حلی طولانی مدت نیست. یک بخش از برنامه صدیقی برگزاری انتخابات زود هنگام است. انحلال مجلس و برگزاری انتخابات زود هنگام در پی آن. در نتیجه این کار مجلس میتواند در مورد سلطنت تصمیم گیری کند. 4. زمانی که مأمور سفارت در مورد تظاهرات از میناچی سوال کرد، میناچی با خوشحالی پاسخ داد که اینها همه گروه‌های مذهبی هستند. مأمور سفارت از میناچی پرسید که چرا فقط به سفارت ایالات متحده در 24 دسامبر توجه خاصی شد؟ میناچی که وحشت زده شده بود در ابتدا پرسید که آیا مطمئن هستند که این کار مأمورین ساواک نبوده است؟ و زمانی که پاسخ شنید این موضوع غیر ممکن است، اعتراف کرد که همه گروه‌های مذهبی تحت کنترل نیستند. او ایفای هر گونه نقشی از جانب گروه‌های مذهبی در ترورهای اهواز را انکار کرد و گفت که این موضوع برای جمعیت دفاع از آزادی و حقوق بشر مشکل آفرین شده است. مأمور سفارت گفت که آنها ما را هم به درد سر انداختند. توضیح این که میناچی معمولاً درباره موضوعات عملیاتی اطلاع چندانی ندارد، اما به وضوح مشخص بود که اکنون بیش از سابق در مورد چشم انداز فعالیت‌های خشونت‌آمیز جنبش نگران است. 5. میناچی گفت که خمینی فرمان داده است که مؤمنین هر کسی که به تظاهرات کنندگان مذهبی با چماق و اسلحه حمله کنند را بکشند. این فرمان حکم قانون را داشت، زیرا از طرف شخصی با مرجعیت دینی همچون خمینی صادر شده بود. مأمور سفارت گفت که این واکنش افراطی است، زیرا میتواند مشکلات بسیار زیادی به دنبال داشته باشد. میناچی هم با این نظر موافق بود، ولی گفت که همین شرایط است که اوضاع کنونی ایران را بسیار خطرناک کرده است. خمینی قدرت سیاسی و مذهبی آن را دارد تا با شاه مقابله کند. در سال 1953 شاه از طرف شخصیت‌های مذهبی حمایت می‌شد، اما شرایط اکنون بسیار تغییر کرده است. 6. گفتگو با ابراز امیدواری طرفین برای جلوگیری از غلبه خشونت بر سیاست پایان یافت. آتش‌سوزی سینما رکس با اجازه حکومت بود. بر اساس اسنادی که سایت ویکیلیکس اخیراً منتشر کرده، چارلز ناس، کاردار سفارت آمریکا در تهران، در گزارشی محرمانه درباره آتش‌سوزی سینما رکس آبادان در 28 مرداد 1357 به نقل از یک منبع آگاه در میان اپوزیسیون مسلح نوشت که حکومت ایران به طور ضمنی اجازه چنین کاری داده است. متن کامل گزارش محرمانه ناس به این شرح است: در تاریخ سه‌شنبه آگوست 1978 خلاصه تمامی مطبوعات تهران در 21 و 22 آگوست به طور کامل به اخبار آتش‌سوزی سینما رکس پرداختند. تعداد کشته شدگان به صورت غیر رسمی 430 نفر برآورد شده است.
جزئیات هنوز مشخص نیست. مقامات میگویند که تروریست ها دور تا دور سینما گازوئیل ریخته و سپس آن را شعله‌ور کردند. ولی برخی از شاهدان صدای انفجار شنیدند. مطبوعات همدردی و خشم مردم را گزارش می کنند. رهبران اپوزیسیون بدگمان هستند ولی اظهار نظر عمومی نمی کنند. 1. تیترها و گزارش‌های تصویری مطبوعات تهران در 21 و 22 آگوست به آتش سوزی فاجعه بار سینما رکس آبادان اختصاص داده شده است. آتش نشانها اجساد 377 نفر را پیدا کردند و تعداد کشته شدگان به صورت غیر رسمی به 430 نفر رسیده است. این آمار به احتمال زیاد افزایش خواهد یافت، زیرا ظرفیت سینما 600 تا 700 نفر برآورد شده و فقط 20 تا 40 نفر توانستند جان سالم به در ببرند. مقامات نمی‌دانند چند نفر در سینما حضور داشتند، زیرا ورود اطفال آزاد بوده است. 2. آتش سوزی اندکی پس از شروع فیلم ایرانی حدود ساعت 21:45 آغاز شد. طبق گزارش‌ها آتش افروزان دور تا دور ساختمان را گازوئیل ریختند و منتظر شدند تا گازوئیل به داخل ساختمان نفوذ کند و سپس آن را شعله‌ور کردند. اما برخی از بازماندگان میگویند که پیش از شروع آتش سوزی صدای انفجار شنیدند. شاهدان میگویند که سینما بلافاصله در شعله‌های آتش غوطه‌ور شد. جمعیت به سمت تنها در خروجی هجوم برد ولی در قفل بود. دربان میگوید که برای جلوگیری از حملات تروریستی در را قفل کرده بودند. توضیح این که 2 ماه پیش نیز این فیلم مورد حمله قرار گرفته بود. آتش نشانها تا ساعت 2 بامداد نتوانستند حریق را کنترل کنند. از آن به بعد فقط می توانستند اجساد را بیرون بکشند. 3. پلیس از 10 فقره دستگیری خبر داده است. 3 نفر در این میان مواد منفجره حمله می کردند ولی سخنی از دستگیری عاملان این جنایت نشده است. 3 نفر از دستگیر شدگان نیز رئیس سینما و 2 کارمند آن هستند که به دلیل اهمال و قصور مورد انتقاد سنگین قرار گرفتند. 4. پیام‌های همدردی و اندوه بابت سنگین‌ترین حمله تروریستی دوران روزنامه‌ها را پر کردند. شاه، شهبانو و نخست وزیر آموزگار پیام تسلیت فرستادند. سخنگوی انجمن مطالعات مسائل ایران خواستار اشد مجازات برای عاملان این جنایت شده است. او میگوید کلام از ابراز خشم و انزجار در برابر چنین قتل عامی قاصر است. محسن پزشکپور، نماینده مجلس و سخنگوی مخالفان حکومت نظامی اصفهان در جلسه فوق‌العاده روز 20 آگوست ابراز تعجب کرد. او گفت نمیدانم چه کسی میتواند دست به چنین اقدامی بزند. رهبران مذهبی این حمله را غیر اسلامی توصیف کردند. آیت الله شریعت مداری گفت ما با چنین افرادی هیچ گونه ارتباطی نداریم. آیت الله شیرازی از رهبران مذهبی مشهد نیز عاملان این آتش افروزی را محکوم کرده و آیت الله نوری این فاجعه را غیر انسانی توصیف کرده است. دکتر سید حجازی این عمل را اقدامی بزدلانه و مغایر با فرهنگ و آموزه‌های اسلام برشمرده است. آیت الله وحیدی از حامیان خمینی از اظهار نظر مشابه خودداری کرده، زیرا حقایق مربوط به این اتفاق هنوز مشخص نشده است. همایون وزیر اطلاعات پس از جلسه کابینه در 21 آگوست گفت که مردم باید با یکدیگر در برابر وحشت بزرگ متحد شوند و به مردم اطمینان داد که تدابیر امنیتی تشدید خواهد شد. 5. منبع آگاه در میان اپوزیسیون مسلح در بعد از ظهر 21 آگوست به مأمور سفارت گفت که در مورد مسئله آبادان تردیدهایی وجود دارد. از سخنانش اینگونه برداشت می‌شد که حکومت ایران به طور ضمنی اجازه چنین کاری داده است،
از هر گونه اظهار نظر مستقیم خودداری کرد و گفت که اپوزیسیون تحقیقاتش را در این زمینه آغاز کرده است. به گفته مبارزین مسلح، این حقیقت که رئیس پلیس آبادان یعنی آقای رمزی در جریان ناآرامی‌های ماه ژانویه رئیس پلیس قم بوده است و همچنین تأخیر در ارسال تجهیزات آتش‌نشانی مشخص می‌کند که مقامات هوشیار و آماده نبودند. این منبع همچنین تأکید داشت که این عمل نمی‌تواند از تروریست‌ها سر بزند، زیرا آنها هیچ وقت به مردم حمله نمی‌کنند. مسئله آتش‌سوزی آبادان برای مدت‌ها اپوزیسیون را درگیر خواهد کرد. 6. 7 نفر از نمایندگان مجلس درخواست جلسه فوق‌العاده کردند تا تراژدی آبادان بررسی شود. آنها از دولت درخواست گزارش کامل کردند. 7. سینماها در اعتراض به این فاجعه تعطیل شدند و اکثر آنها تا 27 آگوست تعطیل باقی خواهند ماند. توضیح این که زیرا 25 و 26 آگوست اوج عزاداری هاست. شایعاتی درباره شاه، از بیماری سرطان تا ترور در شمال. طوفانیان درباره ملاقات با شاه چه گفت؟ در اسنادی که سایت ویکیلیکس اخیراً منتشر کرده، چارلز ناس، کاردار سفارت آمریکا در تهران، در گزارشی محرمانه در 26 جولای 1978 یعنی 4 مرداد 1357 نوشته که شایعاتی درباره بیماری محمد رضا شاه پهلوی و یا سوء قصد به او شنیده می شود، اما بیش از 90% آنها مهمل است. متن کامل گزارش محرمانه ناس به این شرح است: 1. طی 3 هفته گذشته شایعاتی مبتنی بر وضع سلامتی شاه در اصفهان و تهران پیچیده است. آمریکایی‌ها، ایرانی‌ها و دیگر دیپلمات‌ها در همه مراسم از من و کارکنان سفارت مضطربانه سوال می‌پرسند. حالا دیگر همه دفاتر شرکت‌های آمریکایی از بیماری شاه مطلع شدند. شایعات مختلفی بر سر زبان هاست. از تومور بدخیم، سرطان خون و بیماری کمخونی گرفته تا مجروح شدن از ناحیه بازو و شانه توسط پسر ژنرال خاتمی و یا پسر شاه دخت اشرف. در شایعه آخر از سوء قصد در اوایل امسال در جزیره کیش یا سوء قصد در کنار دریای خزر صحبت می شود و در این شایعات از کشته شدن تعدادی از مأموران امنیتی نیز سخن به میان می آید. 2. شاه در اواخر ماه ژوئن و اوایل ماه جولای به دلیل بیماری نامعلوم چندین قرار ملاقات را لغو کرد. سپس در 6 و 7 ماه جولای به دریای خزر رفت، ولی از گزارش‌ها و تصاویر همیشگی دیدار با مقامات خبری نبود و به این ترتیب به شایعات بیماری دامن زده شد. مطبوعات روز 23 جولای عکسی از او و شهبانو فرح در کنار دریای خزر منتشر کردند، ولی باز هم جلوی شایعات گرفته نشد. برخی از ایرانیان بدبینانه عقیده دارند که عکس متعلق به چندین سال پیش است. 3. همونطور که می‌دانید در روز 1 جولای من و خانم جانسون سپس به همراه آقای نیوزوم معاون وزیر در 9 جولای با شاه ملاقات داشتم. کمی خسته به نظر می رسید ولی حال عمومیش مساعد بود. در ملاقات آخر هنگام نوشیدن چای تعدادی قرص مصرف کرد. ارتشبد طوفانیان به من گفت از زمانی که تعطیلات شاه در کنار دریای خزر آغاز شده هفته‌ای 2 بار با شاه ملاقات کرده است. حال او خوب است و از تعطیلاتش لذت میبرد. طوفانیان روزها را مقصر این شایعه میداند. منابع ما از شایعاتی که توسط روزها منتشر میشوند آگاه هستند، ولی در این مورد خاص همه وارد عمل شدند. 4. اطمینان دارم که بیش از 90% این شایعات مهمل است، ولی باید تلاش کنیم تا خود را مطلع نگاه داریم. ما در پاسخگویی به سوالات به این جمله بسنده می کنیم:
تا جایی که ما اطلاع داریم حال شاه خوب است. ناس